مهربان آفریدگارم، به نام و به یاد تو، به نام تو که نامت آرامش بخش دل هاست. درود بر تو ستاره درخشان، درود بر تو که بهترینی و لایق بهترین زندگی. توی زندگیمون همه ما قطعا دلمون میخواد راههایی رو تجربه کنیم که برامون میانبر باشه برای رسیدن به خواسته هامون، به اهدافمون. بتونیم با کیهان، با کائنات و جهان هستی بهترین ارتباط رو برقرار کنیم و از طریق اون ارتباطمون به نتایج عالی دست پیدا کنیم، به هدفهامون برسیم. توی این ویدیو بهتون راههایی رو میدم برای ارتباطتون با کیهان که از طریق این راهها میتونید به خواسته های خودتون برسید و به آرامش درونی برسید و راههای عالی رو برای رسیدن به اهدافتون انتخاب کنید. تا انتهای ویدیو با من باشید. بسیار خوب. یکی از راه‌های ارتباط با کائنات، با کیهان، از طریق رویاهامون هست که ما از طریق رویاهامون میتونیم ارتباط برقرار کنیم برای اینکه بفهمیم چه کاری رو انجام بدیم. مثلا گاهی وقتها ممکنه پیش بیاد برای شما که تصمیم میخواهید بگیرید که برای انجام یک کاری نیاز به چه چیزهایی دارید و یا اینکه کاری رو میخواید انجام بدید و مردد هستید و نمیدونید که انجام این کار آیا به نفع شما هست و یا به ضرر شما. میتونید از طریق رویاهاتون پیامتون رو دریافت کنید. توی یکی از ویدیوهایی که تگش میکنم، فکر کنم جادوی رؤیا باشه، رؤیای شب باشه اگر اشتباه نکنم، که زمانی که شما میخواید بخوابید و استراحت کنید، درخواست میدید به کائنات و جهان هستید که از طریق رؤیاهاتون بفهمید که اون کاری که میخواید انجام بدید کار درستی هست یا نه و آیا اصلا این کار رو انجام بدید و یا هر گونه ارتباط دیگه‌ای که میخواید با کیهان برقرار کنید. کسی که روی خودش کار کرده، کسی که روی ارتباطات معنوی خودش کار کرده، قطعاً میتونه از طریق رویاهاش جواب سوالاتش رو بگیره، میتونه ارتباط برقرار کنه با کیهان. پس اینو مد نظرتون داشته باشید. اگر کاری رو میخواید انجام بدید، اگر میخواید از چیزی مطلع شید، میتونید از طریق رویاهاتون مطلع شید. گاهی وقتا حتی ممکنه شما تصمیمی رو میخواید بگیرید که توی اون تصمیم دارید اشتباه میکنید، از طریق رویاهاتون به شما گفته میشه و یا برعکس برای انجام کار شما مردد هستید و باز از طریق اون رویا به شما گفته میشه که آیا این کاری که دارید انجام میدید درسته یا غلط و اون مسیر دوراهی برای شما هموار میشه و شما جوابتون رو از طریق اون رویا میگیرید. روش دیگه‌ای که میتونید با کیهان ارتباط برقرار کنید از طریق کسایی هست که از زندگی شما رفتن و در این دنیا نیستن، از طریق روح‌های پاک هستن، روح‌های معنوی و حتی از طریق افراد. چجوری؟ به این صورت: از طریق افراد. گاهی وقتها کلامی بر زبان افراد جاری میشه، شما میخواید کاری رو انجام بدید و مردد هستید، نمیدونید که باید چه کار کنید. از طریق کلامی که بر زبان شخص جاری میشه به شما مسیر نشون داده میشه. این اتفاق برای من خیلی افتاده. یک مثال براتون بزنم در رابطه با همین چنل یوتیوب من زمانی که تصمیم گرفته بودم بخوام کاری رو انجام بدم، مدام به شکل‌های مختلف افراد مختلف به من میگفتن که رویا چنل یوتیوبت رو راه بنداز. خب چنل یوتیوب پیشنهاد اولیش برای همون مسائل مربوط به شعر و دکلمه و کتابخوانی بود که مربوط به کانال رویا تارخ میشه. اگر به کانال رویا تارخ مراجعه کنید و استارت کانال رو ببینید متوجه میشید که از حافظخوانی شروع شد. اما خیلی جالب بود. یک مثال براتون بزنم. یه روز تصمیم گرفته بودم که حتی مثلا یک چنل بخوام بزنم ولی مردد بودم، اصلا نمیدونستم که باید چه کار کنم، چه جوری تصمیم بگیرم. پلتفرم کلاب هاوس، من دوستان خوبی اونجا داشتم و توی اون تایم خب فعالیت داشتم داخل کلاب هاوس. صفحه‌ای بودش، گروهی بود در اصل به اسم گروه کائنات
وقتی که وارد اون روم شدم، یکی از دوستان عزیز من به من گفتش که یعنی به محض اینکه وارد شدم، حالا من توی این فکر بودم که برم با ایشون صحبت کنم و بگم که میخوام چنین کاری رو انجام بدم، ولی تا وارد شدم ایشون به من گفتش که رویا راستی برات یه پیشنهاد دارم. گفتم چه پیشنهادی؟ من الان اومدم در رابطه با یه موضوعی با شما صحبت کنم. گفت خب بذار من پیشنهادم بهت بدم و بعد میشنوم تو رو. و گفت میخوام بهت پیشنهاد بدم که کانال یوتیوب تو بزنی و فعالیتت رو شروع کنی. و خیلی جالب بود. دقیقاً من وارد روم شده بودم برای همین که با ایشون صحبت کنم و اینو به من بگن که آیا به نظرشون این کار رو انجام بدم یا نه، چون اصلا ایشون خودشون توی مسیر بودن و راهنمای خیلی خوبی برای من بودن. بعد خیلی با عجله میگفتم تو رو خدا دیگه هیچی نگو میخوام بهت یه چیزی بگم. میگفت حالا بذار من بده. گفتم نه هیچی نگو. و بهش گفتم من اصلا اومده بودم وارد روم شدم که بهت بگم میخوام این کار رو انجام بدم و تمام کارهایی رو که میخواستم انجام بدم تو الان داری خودت به من میگی. که بعد لحظه به من گفت رویا من درون تو هم و تو درون من، اینو یادت باشه، ما همه یکی هستیم و الان کاری رو که باید انجام بدی روی زبون من جاری شده، پس بهش اعتماد کن. این از طریق افراد که کلام روی زبان افراد جاری میشه، پس به نشانه ها دقت کنید. یه کاری رو یه وقت میخواید انجام بدید، یه دفعه شخصی میاد در رابطه با اون کار حرف میزنه، توی صحبتاش اون کار رو تایید میکنه و یا بالعکس یک دفعه بهت میگه که نباید این کار رو انجام بدی. یا حتی مثلا در رابطه با ارتباط برقرار کردن با اشخاص، من خودم شخصا وقتی که مردد هستم از اینکه حتی بخوام ارتباطی رو با شخصی برقرار کنم، از طریق دیگران به من الهام شده که این کار رو انجام بدم یا نه. شخص اومده بهم گفته راستی به نظر من، بدون اینکه خودم بخوام بگم، به نظر من یک سری ارتباطات درست نیست. و اصلا من در رابطه با این مسئله با شخص حرف نزده بودم، اما بر زبان ایشون جاری شده. و روح‌های پاک و معنوی، گاهی وقتها از طریق روح‌های پاک و معنوی شما میتونید مسیر بگیرید. حالا از طریق رویاهاتون باشه، به شکل‌های مختلف میتونه باشه. من براتون اینجوری بگم، باز یک مثال از خودم میزنم. سال 87-88 بود که پسردایی من فوت کردن و این فوت ناگهانیشون آسیب خیلی بدی به من زد. یعنی خیلی هممون خب واسمون خیلی سخت بود، چون که همسن هم بودیم هر دومون. من ارتباط خیلی عمیق روحی با ایشون داشتم و یادمه یه روز وارد اتاق ایشون شدم. بعد به زنداییم گفتم که زندایی من میخوام، حالم خیلی بد بود و نمیدونستم باید چه تصمیمی بگیرم و چه کار کنم. خسته شده بودم از خیلی از مسائل و مشکلات زندگی و راهنمایی میخواستم. بعد به زنداییم گفتم من میتونم داخل اتاق رامین بمونم و نماز بخونم. اسم مستعار ایشون رامین بود و من به اسم رامین حالا در مورد ایشون صحبت میکنم. 2 رکعت نماز میخوام بخونم به نیتش. بعد زنداییم گفت آره. موقعی که جانماز رو از زنداییم گرفتم اومدم پای میز آرایشیش و نگاه به وسایلاش کردم. یادم یه کارت پستال بهش هدیه داده بودم. 2 تا گربه بودن که کنار هم بودن. این کارت پستال رو هم حتی من روی میز دیدم. و نمازم رو که خوندم، موقعی که نماز خوندم ازش هدایت خواستم، ازش راهنمایی خواستم و بهش گفتم کمکم کن، تو شرایطی هم که واقعا نمیدونم چه کار کنم و نیاز به کمک دارم، تو به هم کمک کن، چون میدونم که میتونی به من مسیر بدی. شاید برای خیلی غیر قابل باور باشه، اما یک حقیقته. بعد از اینکه نمازم رو خوندم و جانمازم رو جمع کردم، لحظه‌ای که بلند شدم و پای همون میز آرایش اومدم، کتاب 4 اثر از فلورانس رو روی میز دیدم. کتابی که قبل از نماز خوندنم روی میز نبود. شاید بعضیا بگن خب بوده متوجهش نشدی، ولی مطمئنم اگر بود حتما اون کتاب رو ورق می‌زدم، چون خب علاقه داشتم به خصوص به کتاب‌هایی که میدونستم رامین میخونه، کتاب‌های خاصی رو میخوند و خیلی برام عجیب بود که این کتاب روی میز هست و میدونستم که این کتاب رو روی میز گذاشته، یه خورده تحت تاثیر قرار گرفتم و زمانی که کتاب رو برداشتم و ورق زدم
یکی 2 خط رو که خوندم اصلا دیدم داره تأثیر عجیبی روی من میذاره، با همون خوندن 2-3 خط. بعد احساس خیلی عجیبی داشت داخل من فوران میکرد. کتاب رو برداشتم و اومدم بیرون به زنده‌ایم، گفتم زنده‌ای خب من این کتاب رو میتونم ببرم بخونم؟ و بهم گفت آره، چون خیلی هم ایشون منو دوست دارن و گفت آره حتما، چرا که نه، ببر. و این کتاب پیش خودم موند. این کتاب منو توی مسیر معنویت قرار داد. این کتاب یک راهنمای عالی برای من شد و همینطور برای مثلا خواهر من که دقیقاً از طریق همین کتاب زندگیش رو عوض کرد و موفقیت‌های زیادی رو تو زندگیش کسب کرد و خودش میگفت که این کتاب راهنمای فوق‌العاده عالی برای من بود. و این همون ارتباط معنوی من با روح پسردایم بود. و یادمه من یک کاپشن چرمیشون داشتن و این کاپشن رو به عنوان یادگاری از زنده‌ایم گرفتم و داخل کمد خودم نگه داشتم. یه روز تازه ایشون فوت کرده بودن، داداشم اومدن، هوا سرد بود و گفتن که میخوام برن کاری رو انجام بدن. من گفتم تنها چیزی که دارم این کاپشن رو میخوای بپوش که سردت نشه، مال رامین هست. کاپشن رو بهش دادم، اما از در خونه که بیرون رفت یه خورده جلوتر نرفته، برگشت و گفت نمیتونم تحمل کنم و اذیت داشت میشد. به خاطر همون حس دلتنگی که حالا براش ایجاد شده بود کاپشن رو به من داد. زمانی که کاپشن رو به من داد یادمه من اون موقع توی یک سویت زندگی میکردم و مبلی که داخل سویتم بود کاپشن رو گذاشتم، پهن کردم قشنگ روی مبل و بهش گفتم که امشب دلم میخواد بیای، امشب دلم میخواد ارتباطت رو برقرار کنی. و خیلی من واقعا توی این مسیر از طریق همین راهنماهای معنوی نشانه های خیلی قشنگی رو گرفتم. باورتون نمیشه. خب همیشه من در سویتم کاملا قفل بود. اون شب نزدیکای صبح که بود، آفتاب تازه داشت میزد، احساس کردم یک باد سرد خاصی داره میخوره به صورت من. خیلی برام عجیب بود. چشمامو باز کردم و دیدم یک نور افتاده توی خونه من و باز تعجب کردم. همون حالتی که دراز کشیده بودم بلند شدم و نیمخیز شدم و خود رفتم جلوتر از روی تخت و دیدم که در سویت کاملا بازه. و این همون ارتباطی بود که رامین با من برقرار کرده بود که دایی من خب شخص با ایمانی بودن و البته فوت کردن. وقتی که به ایشون گفتم، خب گفتم شاید بگه که به نظرت اومده، حالا توی ذهنت اینجوری برداشت کردی، اما لحظه‌ای که بهشون گفتم بهم گفتن که نه دایی، واقعیت داره و اینکه روح‌های پاک میتونن ارتباط برقرار کنن با انسان‌ها و زمانی که تو بتونی این ارتباط رو باهاشون برقرار کنی فوق‌العاده عالی از این نوع ارتباط برقرار کردن بهره مند شو. این مثال ها رو براتون زدم برای اینکه روش دیگه‌ای که میتونید ارتباط برقرار کنید برای اینکه بخواد به جواب سوالاتتون رو بگیرید، هم از طریق کلام افراد هست و هم از طریق کسانی که از زندگی شما رفتن و در این دنیا نیستن، از طریق راهنمایان معنوی، از طریق روح‌های پاک و مورد بعدی از طریق فرشتگان که راهنماهای خوبی هستن و شما میتونید ارتباط برقرار کنید و جواب سوالاتتون رو بگیرید. یکی از راه‌های ارتباط برقرار کردن با کیهان، با فرشتگان از طریق اعداد هست. خودتون میدونید اعداد رو ما میگیم نشانه های فرشتگان هست. گاهی وقتا حتی شما پری رو میبینید که باز نشانه از طرف فرشتگان هست. پروانه ای رو میبینید و جواب سوالی رو میخواید، نشانه از فرشتگان هست. پرنده ای رو میبینید و شما دنبال نشانه ای هستید، این هم جزئی از نشانه ها هست. وقتی که اعداد رو میبینید، به عنوان مثال کسایی که تو مسیر شعله های دوقلو هستن مدام بارها و بارها ممکن عدد 11 رو ببینن که عدد 11 به شما اعلام میکنه که در مسیر درستی هستید و وقتی که این اعداد رو میبینید این برای شما مدام داره تکرار میشه و داره یک جورایی مهر تایید روی مسیر شما میزنه. یا هر عدد دیگه‌ای که میبینید. من یادمه
تقریبا 2 سال پیش، خب 3 سال پیش، بعد از اتفاق خیلی سختی که برای زندگی من افتاد که حالا توی کانال رویا تاروخ تا حدود در رابطه با این مسائل صحبت کردم، اما اینجا اشاره کوچولویی بهش دارم. بعد از اتفاق خاصی که برای من افتاد، من این ارتباطی رو که میخواستم برقرار کنم و راهنمایی میخواستم از روح‌های معنوی، از فرشتگان، مدام عدد 9 و 11 دقیقه و یا 21:11 رو میدیدم و مثلا دنبال این بودم که خب رابطه من که مشکل پیدا کرد، اتفاق بدی که برای من و برای رابطه من افتاد، چجوری قرار نتیجه بگیرم، چجوری قرار جواب بگیرم، اصلا باید چه کار کنم که بتونم همه چیز رو درست کنم. مدام 21:11 رو میدیدم و بعد که رفتم نگاه کردم که دلیلش چیه، نوشته بود که تو اول باید خودت رشد کنی، از نظر معنوی خودت قویشی، رشد کنی و بعد به دیگران کمک کنی. برای من همیشه مبهم بود، اما الان که تقریبا 3 سال گذشته از اون زمان، میدونم که دلیل دیدن این اعداد چی بود. همون رشد معنوی من، همون مسیر معنوی من که باعث شد من یاد بگیرم اول روی خودم کار کنم، اول عاشق خودم باشم و وقتی که چنین آدمی باشم میتونم هر چیزی رو به زندگی خودم جذب کنم. و 9 و 11 هم که جزء اعدادی هست که باز مربوط به اعداد شعله دوقلو و وصال و اتحاد با شعله دوقلو هست و خیلی اعداد دیگه. پس به اعداد اعتماد کنید. روش بعدی از طریق مدیتیشن انجام دادن. شما وقتی که مدیتیشن انجام میدید باعث میشه که به سکوت ذهن برسید، ذره ذره. باعث میشه که یاد بگیرید در لحظه باشید و وقتی که انسان یاد میگیره در لحظه باشه، به نوعی سکوت میرسه که همین در لحظه بودن باعث میشه شما پیام ها رو از کیهان دریافت کنید، پیام ها رو از کائنات و جهان هستی دریافت کنید و مسیر خودتون رو پیدا کنید. من زمانی که مدیتیشن انجام میدم و وقتی که چشمهامو بستم، سعی میکنم در لحظه باشم، سعی میکنم صدای محیط اطرافم رو ببینم، باورتون نمیشه احساس میکنم پرواز روح دارم. احساس میکنم تمام دنیا رو دارم میبینم. یعنی اینقدر دنیای به این بزرگی، زمانی که انسان غرق در مدیتیشن میشه و درست سعی میکنه مدیتیشنش رو انجام بده. نمیگم کاملا، نه، اصلا من اول مسیر یادگیری هستم، اما اینا تجربیات شخصی من هست که دارم با شما به اشتراک میذارم. و وقتی که توی لحظه هستم، چشمامو بستم و مدیتیشن رو دارم انجام میدم، اتفاقات خاصی برای من میفته. ایده هایی که باید دریافت کنم، دریافت های خاصی که دارم، کلامی که بر من جاری میشه، خیلی چیزها. من حتی زمانی که میخوام ویدیو ضبط کنم، قبل از ضبط ویدیو برای لحظه‌ای سعی میکنم تو حالت سکوت باشم. سعی میکنم چشمامو ببندم، چند تا نفس عمیق بکشم و اون لحظه چیزی که میگم، خدایا کلامت رو بر زبونم جاری کن. وقتی که میبینم کانال من داره رشد میکنه، مخاطبهای خودش رو داره میگیره و مخاطبهای من، حالا چه توی کانال رویا تاروخ که در رابطه با روابط من دارم صحبت میکنم و چه این کانال که در رابطه با اسرار جهان هستی صحبت میکنم، قرار حرفهایی رو بزنم که روی سرنوشت و زندگی انسانها تأثیر میذاره. چیزی رو که مدام میگم، خدایا کلامی رو بر زبون من جاری کن که باعث آگاهی بشه و مبادا من جایی کلامی رو اشتباه بگم که روی روند زندگی شخصی تأثیر منفی داشته باشه. و به خاطر همین مدیتیشن رو انجام میدم، بعد صحبت میکنم، بعد ویدیوهام رو ضبط میکنم. این روش فوق‌العاده عالی هست. شما زمانی که مدیتیشن انجام میدید، ایده ها به ذهنتون میاد، اون انرژی خلاقانتون فعال میشه، ارتباطتون با کائنات و جهان هستی خیلی قوی میشه، انرژی هاتون پاکسازی میشه و میتونید خیلی قشنگ و عالی ارتباط برقرار کنید با کیهان، کائنات و جهان هستی. یکی دیگه از روش ها
استفاده از انرژی جنسیه که من به شما قولش رو دادم و گفتم اگر میخواید من ویدیوشو آماده میکنم. خیلی از عزیزان درخواست دادن که حتما من ویدیوشو به زودی آماده میکنم، با شما به اشتراک میذارم. اگر تا الان زمان برده هنوز ویدیو رو آماده نکردم، به این دلیلی که میخوام با تحقیقات کامل باشه و بعد این ویدیو رو با شما به اشتراک بذارم. اما چیزی که خودم تجربه کردم و باز هم بهتون میگم، خب وقتی که شخصی توی مسیری هست که داره تنها زندگی میکنه، توی تنهایی خودش هست و رابطه جنسی نداشته باشه، میتونه این انرژی جنسی رو حفظ کنه برای رسیدن به خواسته ها و اهدافش. انرژی جنسی شما انرژی کندالینی، قدرتمندترین انرژی و به خصوص انرژی که در رحم زن هست که انرژی چاکرای دوم شما میشه. این انرژی بی نهایت قدرتمند هست و وقتی که ما تمرکز کنیم، پاکسازی کنیم تک تک چاکراهامونو و از این انرژی بخوایم استفاده کنیم، ایده ها بر ما جاری میشن، دریافت هامون بالا میره. خیلی بهتر میتونیم تشخیص بدیم که چجور تصمیم بگیریم، چجور برنامه ریزی کنیم. این انرژی رو وقتی که حفظ کنی، انرژی ارتباطت با دیگران بالا میره، انرژی جذابیتت بالا میره و خود به خود اتفاقی که میفته اینه که آدم‌ها رو به سمت خودتون جذب میکنید، چون شما این انرژی رو حفظ کردی، پاک نگهش داشتی، رحمت رو پاک نگه داشتی. حالا آقایون هم وقتی که این انرژی رو حفظ میکنن و هدر نمیدن، اونا هم دقیقا همین جورن. و اگر اطلاع داشته باشید، افرادی که موفق هستن سعی میکنن به خصوص در زمانهایی که تصمیمات خیلی مهم میخوان بگیرن، برنامه‌های خیلی مهمی رو دارن، رابطه‌های جنسیشون رو بیارن پایین، سطحش رو خیلی کم رابطه جنسی داشته باشن و از این انرژی برای برنامه‌ریزی روی کارهاشون استفاده کنن و این انرژی رو حفظش کنن که در رابطه با این انرژی حتما یک ویدئوی جدا آماده میکنم. و مورد بعدی، ورزش کنید، برقصید، یوگا انجام بدید. هر ورزشی که باعث میشه انرژی های درون شما به حرکت بیفته، حتما انجامش بدید. خانم های عزیز، وقتی که میرقصید، به خصوص رقص هایی که مربوط به شکم هست، رقص هایی که مربوط به 3 چاکرای اول شما میشه، مربوط به باسن هست، این رقص ها باعث میشه که انرژی چاکراهای پایینی شما در حال حرکت باشه و خیلی بهتون کمک میکنه که سطح دریافت های شما و ارتباطات کیهانی شما بالا بره. شاید برای خیلی از شماها عجیب باشه، مگه میشه؟ بله میشه. اصلا من خودم شخصا جوری شدم جدیداً، میدونم زمانی که تحرک داشته باشم، زمانی که ورزش کنم، زمانی که برقصم، اون انرژی درونم انقدر خوب در حال حرکت هست که خیلی قشنگتر میتونم تصمیم بگیرم، خیلی بهتر میتونم برنامه ریزی کنم، ایده های خیلی عالی تر و بهتری به ذهن من خطور میکنه. و شما میتونید از انرژی ورزش و رقص برای رسیدن به اهدافتون به عنوان یک میانبر استفاده کنید. عزیزای دلم، تک تک مواردی که به شما گفتم، این موارد عالی ترین و بهترین موارد هستند برای اینکه شما بتونید ارتباطتون رو با کیهان برقرار کنید و خیلی عالی‌تر و بهتر به اهدافتون و خواسته هاتون برسید. اگر سوالی دارید، اگر درخواست ویدئویی دارید، حتما برای من بنویسید. در اسرع وقت ویدئو رو آماده میکنم و در نهایت با عشق و با مهر بهت میگم که تو لایق بهترین زندگی هستی و یادت نره که خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.